دو شیخ بچراغ همی گشت کرد شهرا گزدام و دو ملومم و انسانا ارزوستا زین همرهاد سست ناصر دلم گرفت شیر خدا ورستم دستانم ارزوستا گفتم که آفت نی نشود جستا ما گفت آنچی یافت نی نشود آنم ارزوستا نیست در خشک و تر بیشمم کتاهی چو بهر نخل که منبر نشود وار کنما راه شب چون مهر لنتاب زد گر من در ره گل ابزد عاشق من از چشم نرگست خواب شست سبز از هنگام بیدار است باغبان زور کلامم ازمود مصرعی کاری دا شمشیری درود در چمن جزدانا اشکم نکشتا تارا افغانم بفود باغ رشتا زرا مهر منیر آن منستا صد سحر اندر گریبان منستا خاک من روشن تیرا جام جمستا محرم از نازادائی علمستا فکر میں آنا ہو سر فتراک بستا کوہنو ساز نشتی بیرون نجستا سبز ناروی دسی پو گلشنم گل بشاشن در نهان در دامنم محفل رامشگری برهم زدم زخم بر درگلم زدم بس که عود فطرتم نادر نواستا هم نشین از نغمه آن نشناستا در جهان خورشید و نوزایدم رسم و عین فلک ندیدم رم ندیده انجم از تپم هنوز هست ناشفت سیما بم هنوزا بهر ازرق سازی آیند نصیبو کوه از رنگ هنایم بنصیبو خوگر من نیستا چشم هست و بودم لرز برتن خیزم از بیم نمودم بامم از خاور رسید و شب شکستا شبنم نو بر گلالم نشستا انتظار صبح خیزان می کشم ای خوشا زر تشتیان آتشم نغمه از زخم بی و بی فرواستم من نوای شعر فرداستم
عصر مندانندا اسرار نستا یوسف من بهر ای بازار نستا ناومی دستان زیاران قدیم تور من سوزود که میں آید کلیما قل زما یارانا چو شبنم بخروشا شبنم من ما سریم طوفان بدوشا نغمه من از جهان دیگر استا انجرس را کروانو دیگر استا ای بسا شاعر کی بعد از مرگ زاد چشم خود بربست و چشم مگشادا رخت باز از نیستی بیرون کشیدا چون گل از خاکم زار خود دمیدا کروان گر چیزی مسیراغت شتو مشکل کام ناپاکم گوغا گذشتا عاشقم پر یاد ایمان من استا شور حشر از پیش خیزان من استا نغم نیزان دا آزاد ترست پیشا من نترسم از شکستا عود خویشا قطر از سیلاب من دیگر نبام قلزم آزا شدی او دیوان با در نمیگم شد بجوا من بهرها باید فیتوفان من وانچگز بالیدگی گلشن شدا در خورا بربار من شن شدا برقها خوابیدا در جان من استا کوه وسیرا باب جولا امن استا فنج کن با بحرم از سهراستی برق من درگیر اگر سینستی چشم حیوان براتم کردن دم محرم راز حیاتم کرده اندا زرا از سوز و نوایم زنده گشتم فرق شد و کرم کتا بنده گشتا هیچ کس رازی که من گویم نکفتا همچو فکر من درمانی نسبتا سرائش جاویدن خواهی بیا هم زمین حسمن خواهی بیا فیر گردون با من این اصرار گفتو از ندیمان رازان توان فتا ساقیا برخیزونی در جان کن محو از دل کاوش ایام کنا شغلی آبی کی ازلش زمزم استا گرگدا باشد فرستارش یمستا مکن دندیشار هشیار تر دیدار را بدار تر اعتبار کو بشد کاهرا قوت شیرانی ده درو بهرا خاکرا اوج سوریا مدهود قطر را پہنائی دریا مدهود خاموشی را شورش محشر کند
پائے کو بکس خون و باز احمر کو ندام خیز بدر جامم شرابنا بریزائے برش بندیش امی مہتاب ریزا تاسوی منزل کشم آور را ذوق بیتاب ادهم نظارہ را گرم رواز جشتوی نشما روشناس اغلوی نشما چشم علی زوکرا مردم شما چون صدا در گوش عالم گم شما قیمت جینسا سخندانا کنم اب چشم خویش در کالا کنم باز برخوانم زفی زفیر روم دفتر سر دست اسرار لوما جانما شغل سرمایه درو من فروی نفس مثل شرارم شام سوزان تحت بر فروان بعد شب خون ریخت بر فیمان فیرونی خاگر اکسیر کردا از غبارم جلوه تعمیر کردا زر از خاگا بیابان رخت بستا تشعر آفتاب ارد بدستا موج و در بحر منزل کنما تا در تابندی حاصل کنما من کی مستی حاض صفایش کنم زندگانی از نفس حیش کنم عاشق دل من مایل فریاد بودا خاموشی از یا ربم عباد بودا شب و عاشق غم دوران بدم از تهی پیمانگی نالان بدم اینقدر نیزاره اون بیتاب شده بال و فر بکشتا و آخر خواب شده بال و فرد شکستا و آخر خواب شده ردی خدا به نمود حقا سرشتا کو بهر پیلی قرن نوشتا گفت ای دیوانی ارباب عشقا شرعی رازا شرب ناب عشقا بر جگر هنگامی محشر بزنا شیشه بر سر دیدا بر نشتر بزنا خندر سرمای سدین لسازا عاشقونی نارا جگر فرکال سازا تاب کی چون غنچانی بشی خموشا نگهت خود را چو گل ارزا پروشا درگر هنگام داری چون سپندا محمل خود بر سرتش ببندا چون جرس آخر زهر جوز و بدن چون جرس آخر زهر جوز بدن نالای خاموش را بیرون فکن آتش استی بزم عالم برفروز دگران راهیم ز سوز خود بسوزا فاشا گو
اسرار फिरने परोशा मुझ में शौकस्तो मीना बफोशा संगशो आईना अंदिशरा बरसर बाजार बेशकन शीशारा आज निस्तान हम चुनी पैगाम देहा कैसरा उसको मुहैया पैगाम देहा नालरा अंदाज नौ इजाद कुन बजमरा अजहाई वहु आबाद कुन खिजवा जानो बदर जिंदारा अस्कुम खुद जिंदा तरगन जिंदारा खिजवा फाजर जा مساله هنگاما آبستن شدم چون از در خود برخاستم جنتی از برگوش راستم برگرا پتم فردا از رزی خود برگر فاتم فردا از راز خودی وانا مودم سر اجاز خودی بود نقشا استیم انگاری نا قبولی نا کسی نا کری عشق سوحانا زرد میرا آدم شدم عالم کیف و کملم شدم حرکت اعصاب گردون دیدم در رگ میں گردش خون دیدم بهر انسان چشم من شب گرستا تا در ادم پردهی اصرار زستا آدرون کرگم کناتا برگشیدم سر تقویم حیاتا من کی این شبانا چوما رستم اگر دفعی ملت بزاستم ملتی در باغا ورا آوازشا آتش دلها سرا ود تازشا زرکش تو تابم کردم هر من از صدرنی واتر کردا اگر من رخت برگردون کشم گرچه دوتم از تبار آتشم خام امی از همت فکر بلندا راز این فرد بر سیرا فکندا قدرت هم پای دریا شودا زرا از بالیدگی سهرا شودا شاعری زین مصنوی مقصود نستا بود پرستی بودگیری مقصود نستا هندیم از پارسی بگانم ماهنو باشم تهی بمانم ماهنو باشم تهی بمانم حسن اندازی بیان از من مجو خو انسان اصفهان از من مجو گرچه هندی در غزم بوتا شکراستا طرز گفتار دری شیرین تراستا
فکر من از جلوه‌اش مسحور گشتا، خام من شاخ نخل تور گشتا، فارسی از رفعت اندیشه در فورد با فطرت اندیشه خرد بر مینا مگیره ہوش میں ندا، دل بزوقی خرده مینا ببندا، در بیان ایکی اصل نظام علما، فکر هستی ز آثار خودی استا، هرچی میفیمی ز اسرار خودی استا، خوشتن را چون خودی بیدار کرده، اشکار عالم فندار کرده، صد جهان پوشیده اندر ذاتو، غیر و فیداست از اثباتو، در جهان تو خصومت کاشستو، خویشتن را غیر خود فنداشتستو، سازودا
دیده چشم سبز چون تابو دمید از خورش یافتا همت و سینه گلشن شکافتا شمعم خود را به خود زنجیر کرده خویش را از راه تعمیر کرده خود گزا بود گدازی پیش کرده ز خود رمیده همچو عشق آخر ز چشم خود چکیده گرب فطرت بختا تر بودی نگینا اجرهت ها بیاسودی نگینا میشود سرمایه در مغیره دوش و مجروح برنام غیره چون زمین بر هستی خود محکم استا ما فوند توافی هم استا هستی ماهر از زمین محکم تر استا فالزمین محصور چشم خارستا جنبش از مجدان بردشان چنارا مایا در از سکوست و توقع سارا جنبس از اوجگان بردشان چنارا مایا در از ست و توقع سارا تعرفود کسوت آتش استا اصل او ایک دانای گردن کشستا چون خودی آرد بم میرویزستا می گوشای حزنی آجویر